معنی راه مستقیم علی است. حضرت عشق از قدیم علی. آقای من یا امیر المؤمنین، معنی راه مستقیم علی است. حضرت عشق از قدیم علی است. هم مسیحا و نوح و ابراهیم، هم محمد و هم کلیم علی است. ما فقیران اسیر او هستیم، نه فقط یاور یتیم علی است. فقط یاور یتیما نیست، فقرا اسرا. ما که هم فقیریم و هم اسیر، تازه بعضی همون یتیم هم هستیم. ما فقیران اسیر او هستیم، نه فقط یاور یتیم علی است. پیکر استوارتر از کوه، روح جاری تر از نسیم علی است. چه برای جهنم و چه بهشت، نگرانی چرا قسیم علی است. به کرامات مجتبی سوگند که کریم و ابوالکریم علی است. آن که هرگز بدون الطافش ره به جایی نمیبریم علی است. که علی دست قادر ازلی است. رشته ما سوا به دست علی است. علی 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 علی. خوش به حال اونایی که فردا شب نجفن، خوش به حال اونایی که فردا شب حرمشن. بعضیاشون خیلی زرنگن، میدونی چرا؟ آخه شب قدر شب زیارتی امام حسینه. اول شب میرن نجف، اعمالشونو انجام میدن، اما خودشونو میرسونن کربلا. معنی راه مستقیم علی است. حضرت عشق از قدیم علی. آقای من یا امیر المؤمنین، معنی راه مستقیم علی است. حضرت عشق از قدیم علی است. هم مسیحا و نوح و ابراهیم، هم محمد و هم کلیم علی است. ما فقیران اسیر او هستیم، نه فقط یاور یتیم علی است. فقط یاور یتیما نیست، فقرا اسرا. ما که هم فقیریم و هم اسیر، تازه بعضی همون یتیم هم هستیم. ما فقیران اسیر او هستیم، نه فقط یاور یتیم علی است. پیکر استوارتر از کوه،
روح جاری تر از نسیم. علی چه برای جهنم و چه بهشت، نگرانی چرا قسیم علی است. به کرامات مجتبی سوگند که کریم و ابوالکریم علی است، آن که هرگز بدون